سلام دوستای عزیز، خوش اومدی به یکی دیگه از ویدیوهای ما. امروز که این ویدیو رو دارم ضبط میکنم روز اول زندگیمون اول زندگیمون در اتریشه. چند روز پیش ما از سفر برگشتیم، یعنی پیروز پیش. آره دیروز که تعطیل بود. آره پیروز کلا خونه بودیم. شنبه دیگه شنبه از سفر برگشتیم، کل روز تو سفر بودیم. یه شنبه هم درد سفر رو داشتیم، تحمل میکردیم یعنی استراحت میکردیم که اون خستگی بدنمون بره بیرون. امروز روز اول. آره یه مقدار خورده‌کاری‌ها رو انجام دادیم، با لباس میشستم، یه سری وسایل رو جابجا میکردیم. 8-9 روزم که خونه نبودیم کلی نامه این ور اون ور اومده بود. امروز از صبح زود ساعت 7:30 بلند شدیم دنبال این نامه بازی‌ها. این نامه برای اونجاست، بریم اینجا، بریم اونجا، این کارو انجام بدیم. هنوز ادامه داره. الانم داره میره بانک، اینجا دستگاه آبربانک مقدار پول نقد ورده، بعضی جا میریم پول نقد لازم میشه، بعدش باید بریم یه جایی دیگه اونجا کارمون رو انجام بدیم، بعد برگردیم بریم کارواش. ماشین رو باید حتما بشوریم، هم داخل ماشین رو جارو بکشیم هم بیرون رو باید بشوریم، خیلی کثیف شده تو این تایمی که حالا مسافرت بودیم. بعدش باید برگردیم بریم فروشگاه یه مقدار مواد خوراکی خرید کنیم برای خونه، چون حالا این تایمی که نبودیم یه سری چیزا رو کمتر خریدیم که نمونه خونه یه وقت حالا بخواد خراب بشه، از جمله مثل سیب زمینی پیاز و گوجه خیار و میوه و اینجور چیزا رو سعی کردیم دیگه نذاریم بمونه. حالا باید بریم فروشگاه یه مقدارم خرید بکنیم برای خونه، حالا تا ببینیم برای نهارم حالا یا یه چیزی می‌خریم حاضری آماده بکنم اگه دیر بشه کارامون طول بکشه، یا اینکه حالا میرم خونه یه چیزی درست میکنم. این تمام کارهایی که باید انجام بدم. کلی خورده کاری هم خونه داریم که ایشالا در ادامه ویدیو میبینید که قراره چه کارایی رو انجام بدیم. وسایلی که خریدیم بله باید نصبشون بکنیم. آره یه سری هم جابجا کردم باید درایل نشون کاری بدم. داریم. آره دیرو یک شنبه بود یه سری رو چیدم وسیله ها رو. ویدیو نگرفتم، حالا اونا رو نشونشون میدم به دوستامو. و اینکه دیروز یک شنبه بود، اینجا نمیشه دلر کاری بکنی، سر صدا بکنی. امروز که دوشنبه است میتونیم مشغول به کار بشیم. یکی دو جا رفتیم کارامون رو انجام دادیم. الان نوبت تمیز کردن ماشین شو. اول از همه با این جارو برقیای بزرگ، اینا سکه‌ایه، تایم هم داره هر کدومشون. سکه 2 یورو 1 یورو همه چی میشه بندازی. بیاریم بندازیم. حالا ماشین رو رفت اون و با اون یکی جارو برقی میخواد تمیز بکنه. با این سکه قرمزا هم میشه بندازی ها. نه عکسشو اونجا زده. حالا باز نمیشه دیگه. آخه همه سکه ها رو زده. 2 یورو 1 یورو 50 سنت. سکه قرمزا هم زده اونها. بیا نگاه کن ببین من درست دیدم یا اشتباه دیدم. کو قرمز اینها بالاییه 50 سنتیه دیگه. 50 آها این 50 چیزه، سنتی پایین میشه. این پولشه، این پول اونجاست. پول میندازی اونجا، یه سکه‌ای بهت میده میتونی بندازی. بر ماشین شستن و جارو کردن. بعد اول این کفی‌ها رو دراریم، خیلی کثیف شدن. کلا همه رو یه جارو بکشیم، دستمال بکشیم، رخش بیقرار یه مقدار تمیز بشه. اومدیم داخل فروشگاه. همین اول یه سری میوه و لیمو برداریم برای خونه. یه داری جابجا می‌کنیم. قیمتاشون یکیه، خب وزنشون هم یکیه، ولی این 2 4 6 تا توشه، این 2 4 6 8 تا توشه. یعنی چی؟ آره این درشتره، ولی ما معمولا مثلا یه نصفه دیگه هر وقت مثلا اینو میبریم کلی اضافه میاد. ببین چی میگم؟ اینو مثلا 8 دفعه میتونیم استفاده کنیم، اینو 6 دفعه، چون کم لازم داریم. یه بسته شلیل، یه بسته هم هلو. اینا یه ترفندی بود بهتون یاد دادم ها. آره بریم ببینیم دیگه چی داره تو فروشگاه که لازم داریم بخریم. اون بار باید سیب زمینی پیاز برداریم، گوجه خیار برداریم. دیروز همش تو آبپز و نونخالی و نونپنیر و هندونه 89 سنت کیلویی. میخوای بگیری؟ اندازه‌اش چقدیه؟ خیلی بزرگه یا کوچیکه؟ گوجه هم باید برداریم. کافیه یا یه دونه بردارم؟ یه دونه بسه دیگه، لازم داشتیم میام دوباره تازه میگیره. انواع فلفل للمه‌ای. فلفل للمه‌ای چی برداریم؟ نمیدونم. از اون برداریم؟ آخه اون همش سبز نی. کلا سبز باشه خوبه. آره گوجه ببین چی داره اینجا.
اینو بردارم؟ بردار. وزنش چقدره؟ نیم کیلوه؟ آره 2 یورو. اون چقدر؟ 1 کیلو. اون بهتره که 2.5. ها؟ بردار. دوشتر هم هست. آره. تازه. همونو بردار. خب سوزنی پیازم که برداشتی. چرا 2 تا برداشتی؟ نه فرق میکنه، اون هلوه اون شلیله. آره. توی فروشگاه از این پیازای آماده سرخ شده دارن. من خونه خواهرم بودیم دیدم، تا حالا دقت نکرده بودم تو فروشگاه داشته باشین، چون روش هم نگاه کنین عکس ساندویچه. آدم اصلا به فکرش نمیرسه که بخواد این پیاز باشه داخلش. روش هم دیگه هیچ وقت نخونده بودیم. الان یه بسته اینا میگه، حالا دوستانی که تو اروپا هستن تو فروشگاه هوفر و لیدر داره از این بسته پیازای آماده. بالاخره یه وقتایی لازم میشه. قیمتش هم 1.79 اینه. حالا یه بسته از این برمی‌داریم میبریم، حالا اگه دوباره لازممون شد میگیریم ازش. خریدمون انجام دادیم، اومدیم خونه. یه به اندازه 7-8 روزی که نبودیم کلی رفتیم آذوقه خریدیم آوردیم که حالا برای یه تایمی دوباره داشته باشیم. این نون عربی‌ها که همیشه استفاده می‌کنیم 5-6 تا گرفتیم، حالا اضافه‌شو میذارم توی فریزر. دیدید دیگه. حالا این سری ماست همیشه از همین مارک ما میگیریم ولی بزرگتر از اینو. این دفعه تصمیم گرفتیم اینجوری کوچیک بگیریم، یه نفره باشه. موقع غذا خوردن هر کی یه دونه از اینا رو برای خودش استفاده بکنه، دیگه بقیه ماست درش باز نشه، حالا این هوا بکشه. میوه گرفتیم و مسواک گرفتم، مسواک رو عوض کنم. یه سری حالا خورده‌ریز سینه مرغ گرفتیم برای نهار، می‌خوام اینا رو ریز کنیم، سرخشون کنیم، با این نونا ساندویچ درست کنیم بخوریم. از ایفیون ماسک پا گرفتم دوباره برای خودم. دیگه اینجا میخورده میوه و خورده ریزه. یه دونه از این جام مایعی گرفتیم اینجا برای توی آشپزخونه. ما چند سری جام مایعی گرفتیم، همش خراب میشه یا سریاشو میشکنه. دیگه الان چند وقته این خود قوطی مایع رو گذاشتم اینجا. الان توی فروشگاه دیدم اونو داره، از این چشمیام هست. حالا بعداً باید بیاریم اونو بذاریمش اینجا. این شیشه جو روغنیمون هم ببینید تو ویدیو قبلی خریدم از هلند، داخلش روغن ریختم. این سینی چوبیارم قبلا گرفته بودم داشتم، گذاشتمش اینجا، خیلی قشنگ و خوب شد. بریم ناهارمون رو آماده بکنیم، بچه‌هام از خواب بیدار شدن. البته بقیه خریدمون هم اینجا، باید اینا رو هم جابجا بکنیم ببینم هر کدوم باید کجا بره. امروز دوشنبه است دیگه، آزاده، میتونیم سر صدا کنیم، دلرکاری کنیم. میخوام یه دونه آشپزخونه خوشگل اونجا، سیستم آشپزخونه رو به روز کنم، مدرن کنم، حال کنید. خریدایی بود که تو ایکیا انجام دادیم، تو ویدیوهای قبلی دیدید تو هلند خریدیم. الان اونا رو میخوایم نصب کنیم واسه آشپزخونه. ایکیا اینجا توی وین داره، نزدیک ما نیستش. به خاطر همین چون ما اونجا بودیم دم دستمون بود دیگه خریدیم و بردیم، وگرنه یه روز جداگونه باید وقت می‌ذاشتیم میرفتیم وین می‌خریدیم می‌بردیم. من الان 0 تا 100 رو براتون نشون میدم، شما هم ببینید. اگر دوست داشتید، خوشتون اومد، میتونید انجام بدید این کارو برای آشپزخونه‌تون. ببین الان سیستم اونجا رو بگیر ببینن چه جوریه، بعد که نصب می‌کنیم چطوری میشه. الان کلا چیزی اینجا نیست. چند وقت پیش یه دونه آبچکون پلاستیکی 2 طبقه اینجا بود، چند سال بود اونو داشتم. اون رو جمع کردم، گفتم خلوت‌تر بشه. بعد یه دونه آبگیر گرفته بودم، گذاشته بودم اونجا، ظرفا رو می‌شستم اونجا می‌ذاشتم، بالا خوش میشد، تموم شد جمع می‌کردم. بعد که دیگه این آبچکون جدید رو دیدیم، تصمیم گرفتیم که اینو بگیریم نصبش بکنیم. این مگنته رو ببینید چقدر خوشگله. اینم از هلند خریدم، مال نماد اونجاست، نوشته آمستردام. طرحهای دیگه هم داشت ولی این دیدم خیلی بامزه بود، اینو خریدم. حالا زدم اینجا به در یخچال. خب ما اول ببین خودش پیچ گذاشته، کارشون درسته. آچارم برامون گذاشته داخلش. خب گفتم شاید پیچ نداشته باشه، باید پیچ بیاری. برای به دیوار زدن پیچ میخوایم فکر کنم. چون نه ندیدم چیزی. این چه قاشقشه، نیروهاش هم اونجاست. این چه کاری انجام میده؟ دفترچه این نداره؟ این چیه؟ این جام مایعی رو امروز از تو فروشگاه دید که از اونجا خریدیم. حالا اینم باید راه بندازیمش ببینیم چه جوریه. این برام سوال اون. اینو میگیم نمیدونم، بذار دفترچه‌اش اونجا نگاه کنیم ببینیم کارایی اون میله چیه.
اونی که میگی نمیدونم کجا میخوره اینها این باید باشه. نکن داخل میله ها، داخل یکی از میله ها یه چند تا از این دیوار کوبای پلی استر هم اینا دراشون اینه. این مال اوناست که دو تیکه است. درسته؟ یعنی دو طور بخوایم به هم نصب بکنیم. آره. خب ماما یه تیکه به دردمون نمیخوره پس. اینا رو حالا باید یه جا براش پیدا کنیم نصبشون بکنیم. 2 تا هم از ایناست. آره دیگه ما 2 تیکه نداریم. یه تیکه است. ما اگه بخوام یکی دیگه اضافه کنیم آره میخواد. خب اینا رو سفت میکنیم. پس باید بریم پیچ بی آها آورده پیچونو. آره. ببینیم کدوم قسمت بزنیم. این برتر باشه اون برتر باشه. نه به نظرم یه مقدار ببر اون برتر. کدوم بر؟ سمت اون بر ظرفشویی. میخوای یه لحظه بیای کمک کنی نگاه آره کنی سایز مایز اندازه بزنیم بعد دوباره نشون بده. جاشو علامت زدیم با خودکار روی این قسمت ها که حالا سفیده معلومه. بعد حالا با دلر سوراخاشو بزنم. سعی کردم بچه‌ها بندازیم توی اینجا توی این 4 چی بهش میگن اینجا درز. آره توی این درز اینجاست. توی درز بندازیم یهو مثلا اینجا وسط کاشی رو نزنیم. اینجا تو درزه که زیاد خرابکاری نشه. آره الهی با امید خودت. آبچکون رو نصبش کردیم. این شد نتیجه نهایی. یه چند تا لیوان هم اینجا من آویزون کردم گذاشتم فعلا. حالا ظرفی هم نیست که داخلش بذاریم. حالا شستشه بعدم بذاریم معلوم میشه به چه صورته. این قسمت بالا هر کدومشون 2 تا پیچ میخورد. هم این طرف هم اون طرف. ما هر طرف یه دونه بیشتر نزدیم. فکر کنم همون یه دونه خیلی محکمه. دیگه نیازی نیست دیوار رو بیش از حد بخوایم سوراخ بزنیم. بعد آبچکون رو ببینیم ما یه مقدار از روی سینک ظرفشویی اونورتر نصب کردیم به خاطر اینکه این فضای اینجا روی سینک ما خالی باشه. حالا یه وقتی ظرف جمع شه کثیفه یا قابلمه میخوایم بزنیم موقع شستن این قسمت فضا داشته باشیم وگرنه آبچکون میومد اینور از فضای روی سینک نمیتونیم استفاده بکنیم وگرنه اینو اگه میوردیم اینورتر شاید مثلا تو ظاهر میگیم قشنگتره ولی به خاطر اینکه از فضامون بتونیم استفاده بکنیم یه مقدار اونورتر نصبش کردیم. اینجا 4 تا باتری خورد زیرش. خب نیم قلمی. آره 4 تا باتری رو زدم. اینجا در رو وا کردم. خب ببین تا اینجا کردمش پر مایع. بعد وقتی مایع پر کردم این خونه اینور پر شد. یعنی این خونه هرچی بیاد برسه به 1 یعنی مایع داره کمتر میشه. حالا شما به اضافه که بزنی ببین بیشتر مثلا با هر سری چیز کردن بیشتر میده. بیشتری مایع. آره فکر کنم روز 3 باشه امتحان کنیم ببینیم چی جوریه. چقدر راحت شد دیگه نمیخواد این دوک برای حفظ عالیه. به خدا دیگه ظرفا رو خودم همه رو میشورم چون اینجا سیستم دیگه باحال شد همه ظرفا رو خودم میشورم. تازه یه کار دیگه میخوام انجام بدیم ولی خب احتمالاً تو ویدیوهای بعدی میبینی قراره یه دونه مهتابی بخریم این زیر ظرفشویی به نصب کنیم. آره که دیگه برق آشپزخونه رو موقع ظرف شستن نه اینا رو همه رو روشن بکنیم. اینم قشنگ میشه. جمعیمون هم خوب شد. حالا اینم میره این گوشه اینجا. خب اون دستت اونجوری میگیری بعد مواظب باشی میاد. آره الان حواسم نبود. باید از یه طرف دیگه بگیریم که یه وقت مثلا ازش نیاد بیرون ولی خیلی خوب شد. اینو حالا فعلا از دکور اینجا. هلند که بودیم چند تا مجسمه خواهرم واسم خرید از جنس پلی استر. یکی اینه البته اینا رو با سلیقه خودم گرفته. از این زنه خیلی خوشم میاد. یه دونه نون باگت دستشه یه دونه هم این دختره است. اون ستا رو گذاشتم اون بالا. اینم خیلی خوشگله دوست دارم. یه دونم این پایینه. یکی دیگه هم هست اون توی راه رو گذاشتم. حالا اون سمتی رفتم نشونتون میدم. الان این 2 تا تابلو رو به نظرم گفتم این قسمت ستون دیوار که بغل پرده توی پذیراییه اینجا خالیه گفتم اینجا بزنیم بهتر باشه. حالا دارش رفته میخ بیاره تا اینا رو نصب کنه. اونجا دیدید که از این مجسمه‌های برنجی هم یه چند تا خواهرم گرفته و برام قبلا چند تا هم خودم رفتم خریدم که کوچیک باشه به درد اینجا بخوره. اون 2 تا بالایی ها هست. این فرمونه است دیگه. یه دونه این ساعته بود. یه دونه هم اینو مجبور شدم فعلا بذارم بغل این چون قدش خیلی بلنده. تو قسمت های دیگه این جا نمیشه. تنها خونه‌ای که جا میشد اونجا بود
حالا این چند تاست، اینا رو گذاشتم اینجا دیگه، تقریبا داره تکمیل میشه. فقط این مسیا رو، این چند تا رو باید بردارم، حالا کارهای دیگه بگیرم بهش اضافه بکنم. این مجسمه ها هم دیدید که رفته بودیم به فیبک، از اونجا خریدم. بعد توی یه فروشگاه دیگه نزدیک خونه خواهرم دیدم این مجسمه ستایی خرسم داره دیگه. این ستا هم گرفتم، گفتم اینجا اینو بغل هم قشنگ میشه. یه دونم یه اسبر رو چند سال پیش من خریدم دارمش، خود رنگ و روش رفته، یعنی تیره شده. حالا تو اینترنت زدم با یه سری حالا مواد ترکیب بکنم میشه اینو تمیز و براقش بکنی. حالا ان تو روزهای آینده اینو تمیز میکنم، ویدیوشم میگیرم بهتون نشون میدم. گلامونم که خدا رو شکر همه‌شون سر حال و قبراقن اینجا. این چند خیتی هم که خاله بهار براش گرفته فعلا گذاشتیم اینجا، چون تو اتاقشون دیگه هم شلوغه هم جایی نیست که بخواد اینو بذاره به عنوان دکور حالا داشته باشه. گفت فعلا اینجا باشه تا حالا یه جای مناسب تو اتاق براش پیدا بکنه. اینا فعلا گذاشتیمش اینجا. اون دو تا تابلویی که نشونتون دادم زدیم اینجا، یه خورده داره هوا تاریک میشه، ببینم قشنگ معلومه یا نه. جنس پلی استر اینا. بعد دیدم بهتر اینجا براشون اینجا توی راهروه، آوردم اینجا تو راهرو زدمشون. به نظرش اینجوری پله میزدیم بهتر نمیشد؟ یکی اینجا یکی اینجا یکی اینجا. نه آخه فضای اینجا زیاد کوچیک نیست که مثلا اونجوری بزنیم، اینجا بزرگه، گفتم حالا اینجوری باشه. فعلا اینجوری زدیم، شاید بعداً تغییر. خب اینا رو نشون دادی، اینا هم آوردیم دیگه نه؟ آره این مجسمه هم که گفتم آوردیم گذاشتم تو راهرو اینه. این کاسه هم آوردیم؟ نه اونو قبلا اصلا اینجا خریدیم. آره یه سری حاله مجسمه هم که داشتیم آوردم جابجا کردم گذاشتم اینجا. این کفش چوبیارم که سال قبل 2 سال پیش یعنی رفته بودیم هلند از اونجا آوردیم. کل خونه رو هم جارو کردم، تمیز کردم. می‌خواستم فکر کردم میخوای بگی کل خونه بو میاد. بو که میاد. بیاد ببینید چی درست کردم. ببین تی هم هنوز اینجا ولای تو اتاق بچه‌ها رو تی کشیدم، حالا بقیه خونه هنوز مونده تا تمیز بکنم. برای خودش ببینید چه غذایی درست کرده. گاز اونور کثیف کرد، زیرش زیاد کرده و سر رفت. یا که اینا بخچه لباسه. مثل غذای چیزا میمونه، چینیا، ژاپنیا، مغولیا. آره. اوه این بخچه‌اش باز شده. خب دیگه دست بهش نزن دیگه، بذار بپزه ولش کن. سیرابی شکمپره. خب دوستان امیدوارم که از این ویدیو هم لذت برده باشید. از کارهایی که انجام دادم واقعا تکنیکی است. تکنیکی میگن؟ دست به آچارم، حالا اون جمله‌اش رو بنویسید یادم رفت. دست به آچارم همه کار دستم میاد. امیدوارم که لذت برده باشید. این مونده هنوز. بعد اینم حالا یه کاری براش انجام بدیم. لایک و سابسکرایب یادتون نره، هرچی هم دوست داشتید تو کامنت‌ها بنویسید، با عشق می‌کنیم. تا یک ویدیوی دیگه بازم شما رو میسپاریم به دستان مهربان خداوند. خداحافظ. عاشقتونی.